سلام علیکم. یک قصه را بار بار شما در فیسبوک خواندین در زبان اردو یا گو قصه مختصره او رو قد شما من بز یک قصه کی زبانی از آچلو باکلو نظمو از کونه زمان نقل شدم ده تا امروز را او رو بز ما قد شما از پس از نقل امین نقل که ما مگمی در اردو در فیسبوک در روزا زیاد مایا مگر یک مرتکه در درباری محمود غزنوی آمد یک دنه کوک در دیش چی بود باز دست جور بخیری امون جشیش تا محمود غزنوی پرسان کرد که کوک را کجا ورده او گفت صاحبی کوک را ما سودا امر بگم تر برش کدم که تمیر ببرم سودا کنم باز در پیش از تو آمدم گفتی را چند قیمت کده باز دو بسیار قیمت چی زیاد گفت بسیار گران گفت باز محمود غزنوی که تو خده که یک قیزو منتی بود گفت مرتکه یک قیش منتیه یک پای نداره ای با وجود از او قصد گران چرسته خونده کوک گفت که بادشاه صاحبی کستا بسیار خوب خاصیت داره یری که ما در شکار استعمال نم یری که ما در پای کوم مبرم یا در جنگل مبرم یری بسته منم بس گرد گوشه ازی دام مندازم جال بچاونم نه گرد گوشه ازی دام مندازم بس ای از بست که خوبصورت میخانه دیگه تمام کوگا بازی مخره گرد گوشه ازی جمع میشه بس ما مورم تمام کوگا را میگرم یه دیگه شکاریا بلده شکار کوک استعمال منازی خاطری زیاد گرانه بس محمود غزنوی پرسانه چند پیسه یا فرض کو موگه که 1000 درم یا 2000 درم ده او زمان بسیار گران بوده ده بس بال کدر میدیه ایره با مجردی که کوک را میگره ام گردون زیر منچقلی کده منتینه خونده کوک ایران مشه مگه بادشاه صاحب یک قصد گران کوک را گرفتی گردون زیر چر منچقلی کدی چرا ایر کشتی محمود غزنوی گفت همو کس که ده خوب گبا ده خوب آوازا ده نارهای لخشم امونا که قوم خور بازی میده و قوم خوره ده دام گرفتار نه بس بریش جال بچاو که ده قوم خوره غلامی دیگه کس تیار منه گفت امونا سزایش نمیه که گردون چی منچقلی کنیم دیگه اون نقلی که از کونه زمان از آچلو با کل مو یک ده دیگه زبانی امده تا ازموره مگه چنگیز خان اول دفعه که بله ایران از رای ازارجات رفت حمله کرد بسیار تارومار کرد خب بیتر بود که خوارزمشاه هم ترک بود چنگیز خان خودش هم ترک بود عزرا هم ترکه دیگه عزرا گو که خبر شد بس دل چی سوخت گفت یاری خب مورای نو ترک خود مورا خوارزمشاه که بادشاه ایرانه او رو میزنه خب از قصه شاید خبر بوده یا نبوده چنگیز خان که قد از او زید گرید بار پیش از او آدم رای کرد سفیر رای کرد نماینده رای کرد که بیش اردی مقب دی باین یک رای تجارت رواز کنی وار دفعه سری امزو الچی که مگه یا قاصد مگه امور سرش مٹی قدمی خوارزم شاه خود چنگیز خان از بعد زید گرفت دیگه اردو ترک بود منکل خود زیاد جنگات تاریخ روزت و صفا سیواف سیواش جلد خود ایرانیا نوشته کده من یزو بسیار گبایی بده درباره ایرانیا خودن چی نوشته کده چنگیز خان قد از مو چی سبوتا چی سلوک مکد چی برخورد مکد نه مگه در ایران کی مکد خلاصه دویم دفعه که باز چنگیز خان رئیس شد از رای ازارجات از رای ازارستان یا غرجستان بوره باز دبله ایران حمله کنه خو یا زرگو سلاکت منکل خو جمع شد رای چنگیز خان را گرفت چنگیز خان را او ماده به قرارچی نبود دیگه خونه نامش شنیدین و بسیار بهادر آدم بود از نصف دنیا زیاد بلی دنیا حکومت کرد دیگه اون زید کرد که ما تیر میشم ازرگو رایش گرفت خلاصه ایره تار و مار کرد ایره بسیار بد شکست داد بس دوم دیگه خاقان اعظم بود تیمورچین نامش بود چنگیز خان بود دیگه او هم که رفت بسیار ساله از دوات خواری کرد فوج موج جمع کرد خوب تیاری کرد دوباره بله ازارجات بله ازارستان برای حمله رئی شد خو اول د ازارستان آمد نام تیاری کرد باز بابی امیر خسرو فوت کرده بود باکول امیر خسرو بابی زیر ایزه بود 9 ساله قوم لاچینی ازره بود بزینا کس گفتیار اگر امیر خسرو 9 ساله بابیش 9 ساله اگر ای هم
کشته شونه باز مردم مرتانه میده مگر قبیله لاچین ازرا کس از خود خو خان نداره سردار نداره اینا با کلی بابی امیر خسرو را بابی امیر خسرو را که 9 ساله بود تو تلجیک ده برد ایران خلاصه باز بوده اونجی کلان شد و اونجی عروسی کد باز امیر خسرو ده دنیا آمد و یه قصه دیگه طرف مورا خلاصه نیزی همی قسم شما رو گفتم که امیر خسرو که از قبیله لاچین ازرا بود هندوستان از خاطری حمله چنگیز خان قوم شیر بابی شریزه بود فرار دلجی که ده برد تاکه مو به خان نشنیم چنگیز خان کی بلی زرجات حمله کد هر کار کد دیگه جایا را خو فتح کا شکست داد قبضه کد بامیان را نمیتونست یک وقت خبر شد که بچه چنگیز خان قد دختری بادشاهی بامیان اردویشی عاشقه دیگه هرچی که زور زد بل بامیان قبضه نتونست دختری بادشاه را گفت که تو بیا امراضی بابی خوره که ما بابی تو چی رنگ شکست بدیم تو امور مار بگی باز ما تور برای بچه خو میگرم دختری بادشاهی بامیان قد بابی خو غداری کد کلان نو گپ انمیر می خایم شما رو بگم قد بابی خو غداری کد از خاطری عاشقی خود خو از خاطری شوق خود خو علی تی زمان مردم شوق پیسه و موتر زیلا داره تومن دلار ها پوند موند ریال میال دینار درهم خود او زمانم این شوق قضیه معاشقیش بود که ما بچه چنگیز خان را شوی کنم بیری چنگیز خان جورشن ای گفتک تا که آور بلی بابیم بند نکده بابیم شکست نمخوره بامیان خودش یاو نداره از هر چار طرف آو مایا تو هر چار طرف آور بلی بابیم بند کو بابیم شکست نخوره چنگیز خان آور از هر چار طرف بند کد خو یک چند ماه جنگ کد آو که خلاص شد بادشاہ بامیان صلاح خود زمینش شکست قبول کد بادشاہ چنگیز خان طبقی وعده خود دختری بادشاہ رو برای بچه خود گرفت عروسی کد دیگه خب ایرو بردنی بود در مغولستان دیگه شاوی اول کسته ای بیری بسیار زیاد جخشور کد ای جول مخار داره ای جول متوشک مخار داره خونه مرفت خصوب شی چنگیز خان خبر شد بسیار اوقات چه تلخ شد سر کارگرای خار شد که شما امی قصد نکدین که بیری امی شاو آرام خواه مکد اول دفاز خانه بابی خو برش ده دیگه ای اومده پیش بیری که چی قصه گفت ولا جول مخار داشت باشا نوکرای خطوش نه جولار تلاشی از قرار نقلی آچای واچول با کل دیگه اینم دتا یافتم نه جول یک تنه دانه مٹر بوده ده ای بادشاہ د چنگیز خان د چورت مفته که بابا ای آفت دانه جول نرم تا یافتم نیش دانه مٹر د جان زی خار گورش ده ای بابی زیر چی رنگ سنبال مکده بوده بس از خود پرسانه مگه بچه بابی تو تور چی رقم سنبال مکد کی اینا مستا یافتم نه جول یک دانه مٹر در تو خار وری میخ شده او گفته که پدرجان بابی هم که است مرا د پری قو برای مجول تیار کرد از پری قو مرا من یزو خواهم میداد بس چنگیز خان خبره که قو سال یک دفعه از دیگه جای کوچ کرده در بامیان مایا بزور شکار نه پرای زور جم نه او بسیار نرم و نازک پر داره از پری قو برای ازی جول تیار کرده زمیش د چورد موره که ای چی مشکل شد ای چی مشکل شد که ای دختر بابیشی یه ریقص ناز می داده بوده که از پری قو بریزی توشک جور مکده بوده یه قدو تر بابای غداری کد یه قد از مکه غداری کنه جان ازی جیر منه مگه والا یک آدم که قد بابی خو غداری کنه یک آدم که از خود خونش نه از قوم خونش نه امو از ما چطور میشه خو ما بچه خورمگه بچه امی که از بابی خو نشد قد بابی خو غداری کد قد از ما وستو خو غداری منه کی منه بچهش گفت خو بابا چی کار کنی گفت بچه ما ای تر غدار باید سرش منت کنی تاکه برای دیگام عبرت جور شنه از مو هم بفهمه خود خودگی خو غداری نکنه خودگی خو رو برده دادام دیگه کس سخت پساو نکنه سخت نکنه دادام دیگه کس گرفتار نکنه بچهش قبول نه چنگیز خان پورا فوج خو رو میخواه تمام رو میخواه چیزی که نفر برده بود تمام رو میخواه یک دانه جلادم میخواه بیری خورا دختری ای دختری بادشاهی بامیان بس پناه پسند نام دختری پری قو
مشهور میشه که ازرگو همیشه امی قصه را در نام قصه دختری پریقو با کلاه واچولا از مو کدره یه تا هم زیگه تاره دیگه ای دختر را میخواه باز مردم را مگه توقین ما مردم بامیان پیشته دفعه ازارستان ما را شکست داده بود این دفعه مو پرخو گرفتی و اگر اینی دختر نمو بود مو پرخو را گرفتن نمیتونستی این دختر قد از مو همکاری کرد ما امروز میخواهیم نام زیر بدم و این دختر چی همکاری کرده این دختر یک قسم کاری کرده که بابی ازی کیر تمام زندگی د ناز په کلان کرده د مینی پر کویر خو کلجی کرده این قد زو بابا غداری کرد دیگه قد از مو کیش نه کی غداری کنه لہذا ما جلاد کوئی کدم روی بوری تمام شم ایتر غدار کی قد قوم کو غداری نه قد از خودگی کو غداری نه قد بابی غداری نه باید سر زی قلم شنه جلاد را مرمنا جلاد فورا دختری پریقو دختری بادشاهی بامیان را سرش قلم منا سرش منتی منا دیگه اینزی دو نقل مو شمو یر بفهمی که ما هر کس کی قوم خورا د الفاظ خوب د آوازای خوب د قصه کہانیای خوب بازی ده مبرا غلامی دیگه کس جور منا خود امزو خو پیش امزو کس هیچ حیثیت نداره و مفهمه یار تو چی حیثیت داره تو از ما پیسه میگیری تو از ما سہولت میگیری تو هر چیز کی مطلب ما تر دادم تو دمزو قناعت منی قبول منی تو بلدی شکم خو خر نامرد تو بلدی کوری خو تو برای شوق ذات خود خو تو برای فایده خود خو تو پورا قوم خو در ما سودا کدی تو پورا قوم خو میری د غلام از ما جوړ منی ما بلیس تو چی اعتبار کنم د دل خو مګه نه امو ادما که می قرار منو شمار به خدا امنا پیش امزو بادارا خو یگو دو پیسه اعتبار داره یک مقوله اردو ہے مگر جو کروڑوں میں بکتا ہے وہ دو پیسے کا بھی نہیں ہے هر کس کی د کروڑا سودا مشه خود از دو پیسه نمیارزه امیدوارم که امیدو قصه شماره یک بلوک چیزا یاد داده باشه تشکر از تمام شما